در برابر رسانه‌ای شدن خبر بازدید هیئت طالبان از کنسولگری افغانستان در شهر خوروغ و سکوت مقامات رسمی تاجیکستان در رابطه با این سفر طالبان به این کشور، رسانه‌ها و کارشناسان ساحه حدس می‌زنند که تاجیکستان نیز دیگر با حکومت طالبان قهری نیست و کوشش دارد با وجود برخورد تند امامعلی رحمان با حکومت نو طالبان و امارت اسلامی افغانستان که طالبان سازمان داده است، بازم با آنها همکاری و داد و گریفت داشته باشند. خبر سفر هیئت طالبان به ولایت مختار کوهستان بدخشان و بازدید آنها از کنسولگری افغانستان در این منطقه در رسانه‌های افغانی بازتاب گسترده یافت، هم در رسانه‌های طالبان و هم در رسانه‌های خصوصی. بخش تحلیلی سامانه افغانستان اینترنشنال در مطلب این نزدیک شوی تاجیکستان با طالبان را بر رشته تحلیل کشیده نوشته است: هرچند سفیر افغانستان در دوشنبه و یک مقام تاجیکستانی که نخواست نامش فاش شود، سفر هیئت طالبان با دعوت دوشنبه از کنسولگری افغانستان در شهر خوروغ مرکز ولایت مختار کوهستان بدخشان را تکذیب کردند، اما مقامات رسمی تاجیکستان تا کنون این خبر را نرد و نتایید کردند. اما مؤلف با تکیه به منابع اطلاعاتی می‌افزاید که خبر بازدید طالبان از تاجیکستان دقیق است و این سفر در واقع انجام شده است. مؤلفان می‌نویسند که هرچند هدف سفر خیلی کوچک به نظر می‌رسد، یعنی تعمیر و بازسازی بنای کنسولگری، اما بحث کلانتر از آن پذیرش هیئت طالبان و حمایت تاجیکستان از انجام این سفر است که زنگ خطر برای جبهه مقاومت به صدا درآورده است. اما چی شده است که تاجیکستان نیز از جبهه مقاومت ملی احمد مسعود رویگردان شده است و دست دوستی به سوی طالبان دراز کرد؟ سوال می‌گذارد افغانستان اینترنشنال. مؤلف از جمله از آن یادآور شده است که سفارت تاجیکستان هم اکنون در کابل فعالیت می‌کند. دیپلمات‌های تاجیک و همین طور نمایندگان نهادهای امنیتی تاجیکستان به افغانستان تحت کنترل طالبان رفت و آمد و با مقامات طالبان تماس‌ها دارند. افغانستان اینترنشنال می‌نویسد که یکی از محورهای رابطه تاجیکستان با طالبان و فاصله گرفتن از جبهه مقاومت منافع تجارتی و اقتصادی است که از زمان به سر قدرت آمدن طالبان ادامه دارد. نشریه از جمله ذکر کرده است که در دوران حکومت طالبان صادرات سمنت و انگشت تاجیکستان از خاک افغانستان به پاکستان نظر به سال 2021 8 برابر افزوده، صادرات برق تاجیکستان به افغانستان نیز در دوره طالبان افزایش یافته است. نشریه می‌افزاید اگر تغییرات کلانی در معادلات سیاسی افغانستان به وجود نیاید، از احتمال دور نیست که روابط تاجیکستان با طالبان بیش از این نیز نزدیکتر شود و گسترش بیابد. حتی گفته می شود عبدالرحمن عطایی، یکی از دیپلمات‌های وزارت کارهای خارجه طالبان، به عنوان سفیر به جای ظاهر اکبر تعیین کرده می شود. منابع می گویند که عطایی از تاجیکان بدخشان افغانستان بوده است. نوشته است افغانستان اینترنشنال.